یه روزی چشم باز کردم و دیدم چقدر درد دارم. روح و روانم درد داشت. همیشه یه احساس ناشناخته‌ای داشتم در مورد اینکه من کی هستم. سلیمه آلبابالت هستم، متولد 1359 و متولد شادگان در استان خوزستان. کودکی من خیلی سخت گذشت. تقریبا 15 ساله بودم که یه خوابی دیدم. خب البته قبلا هم یه خوابایی دیده بودم، اما اون خوابای قبلی خیلی پررنگ نبود. خواب دیدم که از مدرسه دارم میام و مدرسه‌مون کنارش یه کوچه خیلی بلندی بود. یکی از بچه‌ها اومد بهم گفت پدر و مادرت انتهای این کوچه منتظرتن. گفتم پدر و مادر من؟ گفت آره. و من همینطور دوله شدم و ته کوچه رو که نگاه کردم و فقط دیدم که یه خانم و آقایی با لباس عربی انتهای کوچه ایستادن. از خواب پریدم. این خواب خیلی برام به قول معروف نقطه روشنی بود. دیگه وقتی از خواب پریدم حال خوشی نداشتم. میلرزیدم و خیس عرق شده بودم. اون موقع که بیدار شدم از خواب فکر میکنم نصفه های شب بود، یعنی نیمه شب بود دقیقا. خیلی سخت بود تا منتظر بمونم و اینا بیدار شدم. به هر حال همون 7:30 صبح که اینا بیدار شدن از خواب به دختر خالم گفتم که من یه همچین خوابی دیدم، باید بهم بگید قضیه چیه. من خیلی این خوابا و این نشانه ها رو میبینم، ولی هر بار شما گذرا از کنارش رد میشین یا میگین طبق علایقت، نمیدونم، یا فیلم هایی که میبینی رو تاثیر میذاره. دیگه وقتی خیلی منو مصر به این قضیه دید گفتش که طاقت شنیدنشو داری برای تعریف کنم؟ گفتم بله. که دیگه ایشون شروع کرد به تعریف کردن. همون جملات اول و دوم و سوم نرسیده دیگه من واقعا گوشام کیپ شده بود و نه چیزی میشنیدم و نه چیزی میدیدم. فقط اشک بود که از چشمای من سرازیر شده بود. من جزء مجروحینی بودم که به تهران منتقل شده بودم. توی تهران من رو اون خانومی که توی بیمارستان کار میکرد به عنوان فرزندخونده به خواهرشون اهدا کردن. هویت من مشخص نبود، ولی اینا حتی صبر نکردن که مثلا یه روزی به قول معروف ممکنه زمان بهش بدیم، حداقل مثلا یه چند روزی، یه چند ماهی، شاید یه نفر دنبالش گشت، شاید یه خانواده پیدا شد براش. من خیلی زود از بیمارستان تحویل این خانواده شدم، یعنی بدون اجرای مراحل قانونی. به خاطر موج انفجار خب هم بیهوش بودم، هم که از ترس تا مدت ها من زبونم بند اومده و نمیتونستم حرف بزنم. بعد هم که مثلا حالا دیگه به واسطه کلی درمان و فلان تونستم به قول معروف تکلمم برگشت و تونستم صحبت کنم. زبانم عربی بود و اینا فارسی صحبت میکردن. کلی با هم به قول معروف تنش داشتیم تا بتونیم زبان هامون رو یکی کنیم. و اینکه من هی براشون تعریف میکردم که من خانواده‌ام، مثلا مادرم گفتن تو بچه خودمونی و این چیزایی که تعریف میکنی مال یه داستانیه، مال یه خاطره‌ایه که یه زمانی ما توی آبادان بودیم، یه بمباران رو دیدی و خودت رو قهرمان اون داستان میدونی. زمان گذشت و من همچنان با این خانواده کنار هم زندگی می‌کردیم. مادرم خیلی منو دوست داشت و بهم وابسته شده بود، ولی پدر نه، چون که خودش حالا مثلا یه فرزند دیگه‌ای داشت، خیلی به من وابسته نبود. واقعا هم سنش یکم بالا بود، 75 سالو داشت و تحمل بچه نداشت دیگه. از سنش گذشته بود که بخواد یه بچه کوچیکی رو به قول معروف حالا باش سر و کله بزنه. من یادمه یه روز وقتی رفته بود که نون بگیره، وقتی از نونوایی اومد نون لواش دستش بود،
اومد خسته شده بود. از بیرون که اومد گفت نونو گذاشت رو زمین، گفت من دیگه نمیتونم به بچه مردم نون بدم، به من هیچ ربطی نداره، من نمیتونم پسش بر بیام، اینو از هر جایی که آوردین ببرین همونجا بذارینش. با همین لحن. خب خیلی بچه بودم، فکر کنم 6-7 سالم بود. اون شخصی که توی بیمارستان کار میکرد و در حقیقت خاله خوانده من میشد، چون خودش واسطه این مسئله شده بود، مجبور شد که خودش من رو به عنوان فرزند خودش قبول کنه. دیگه شناسنامه به اسم اینا گرفته بودن، ولی موندن من تو خونه خاله انجام شد. بعد مدتی مسئله ازدواج بر من پیش اومد و من ازدواج کردم. نه حالا بابت اینکه افسردگیم خوب شه، بابت این بود که مسئولیت رو از سر خودشون بردارم. یه آدمی که نمیشناختمش که فقط به عنوان خواستگار اومدن و من وقتی که وارد زندگی جدیدم شدم تازه فهمیدم دنیا دست کیه. نمیدونم چطوری بگم. زمانی که من ازدواج کردم، به هر حال هر دختری بعد از ازدواج، حالا قبل از ازدواج که خب توی خانواده است و کنار خانواده‌شه، ولی بعد از ازدواج دیگه همه میدونن دختر بیشتر به حمایت خانواده‌اش احتیاج داره، ولی من هیچ وقت این حمایت رو نداشتم. یعنی روز عروسی من خانواده‌ای که من رو بزرگ کردن از تالار خداحافظی کردن و رفتن و من موندم با یه دنیای جدید و ناشناخته و که نمیدونم چی بگم. 20 سالگی بچه دار شدم. مبینا وقتی به دنیا اومد زندگی من کلی تغییر کرد. حتی قبل از به دنیا اومدن مبینا، یعنی وقتی مبینا تو وجودم بود، باش حرف میزدم، باش درد دل میکردم، گاهی وقتا براش گریه میکردم. و وقتی هم که به دنیا اومد کلی بهم انگیزه داد، کلی بهم روحیه داد، کلی تغییر کردم. اون حسی رو که خودم از مادرم میخواستم و دریافت نکرده بودم رو سعی میکردم به مبینا القا کنم. با اینکه سنم خیلی کوچیک بود، ولی بازم با این حال یه کاری میکردم که مادرم رو درک کنم. میدیدم که ناراحته، میدیدم اصلا به هم ریخته است، دلش شکسته است، من بدتر از اون خورد میشدم. درسته مانع بود نمیکرد بهم، نمیذاش من بفهمم، ولی من خیلی زود میفهمیدم. مبینا همه وجود منه، همه هستی منه، هیچی ندارم غیر از مبینا. من تقریبا از 15 سالگی مطمئن شدم که خانواده من اینایی که منو بزرگ کردن نیستن و از همون موقع شروع کردم به جستجو کردن. دائم نامه می نوشتم از این اداره به اون اداره. اجازه اینو نداشتم که برم جایی، ولی نامه می نوشتم. 17 سال جستجو، گاه امید مطلق بود، گاه ناامیدی مطلق، یعنی سیاه سیاه. یه موقعی میشد انقدر امیدوار بودم حتی مثلا یه جمله بهم میگفت مگه میشه این همه آدم نباشن، بالاخره یکی زنده است. همین یه امید، یعنی یه جوونه‌ای از امید تو وجود من ظاهر میشد دیگه. ولی باز وقتی میرفتم میدیدم مثلا میگن خانم بدون نام و نشون دنبال چی میگردی، زندگی تو بکن دوباره. انگار مثلا به یه در بسته میخوری برمیگردی. و این 17 سال این پروسه طول کشید، یعنی هی امیدواری و هی ناامیدی. سالها گذشت و همین جستجوها ادامه پیدا کرد و بی نتیجه بودن. همسرم اصلا خیلی به این مسئله توجهی نداشت، ولی مادرشون همیشه با هم اومد و خیلی تلاش کرد تا من بتونم خانواده‌مو پیدا کنم. خسته می‌شدم ولی رها نمی‌کردم. چی رو رها می‌کردم؟ خودمو باید رها می‌کردم. نمی‌شد هویت خودمو.
طرف بنیاد شهید با هم تماس گرفته شد و گفتن خانم دستور زدن که کمکتون کنیم. خب اسمت چیه؟ گفتم خانم من اگر یک اسم فقط داشتم تک به تک در هر خونه ای رو تو هر شهرستانی از خوزستان میزدم تا بالاخره یه نشونه‌ای پیدا کنم. چون نشونه‌ای ندارم، چون اسمی ندارم، از شما میخوام کمکم کنید. بعد مدتی مجدد از طرف بنیاد شهید تماس گرفته شد با من و این بار آقایی بودن و گفتن که خانم شما باید حضوراً تشریف بیارید ببینیمتون با هم صحبت کنیم. خلاصه برنامه‌مون هماهنگ کردیم و بلیط گرفتیم. من یه عکس کوچیکی از زمان بچگیم بعد از اینکه این جراحت خوب شده و موهای من در اومده بود، یه عکس 3x4 سیاه سفیدی از من گرفته بودن اینا. گفتم اینم حالا یه راهیه، یه روشیه برای به قول معروف جستجو دیگه. 150 تا 200 تا تراکت چاپ کردیم و راهی شدیم. جمعه صبح رسیدیم اهواز. به طب دیگه خب جمعه ها اداره ها تعطیله. حالا تا قبل اینکه مثلا اداره ها باز بشه و اینا ما تو این فرصت این تراکت ها رو به در و دیوار بزنیم. وقتی این تراکت ها رو میچسبوندیم خیلی حرفایی میزدن که گاهی دلمو میشکست. اولین جمله‌ای که خیلی اذیتم کرد این بود که یه نفر گفت خوابیدی بعد از 30 سال تازه اومدی دنبال خانوادت میگردی، تا حالا کجا بودی؟ چرا تا حالا یادت نبوده؟ فقط بهش گفتم شما از کجا میدونی من تا حالا نگشتم؟ ولی خب بودن کسایی هم که میگفتن وای چقدر دردناک، چقدر سخته، چقدر همدردی با هم کردن. حتی اون موقع تازه مثلا برنامه‌های واتساپ و اینا باب شده بود. خیلی هم گفتن ما این عکس این تراکت رو میذاریم توی فضای مجازی، شاید یه کمکی بهتون بکنه. و تلفن‌هایی که ما توی این تراکت ها چاپ کرده بودیم به شدت زنگ میخورد و هر یه زنگی که میخورد دل من میلرزید. دیگه به هر حال گذشت این جمعه طولانی تا شنبه بشه و ما بتونیم بریم اداره بنیاد شهید. شنبه صبح به اون قسمت مراجعه کردیم که با همون تماس گرفته بودن و ایشون هم دقیقاً حرفی رو زد که اون خانم پشت تلفن به من خانم شما هیچ اسم و آدرس و نشونه‌ای ندارین، چطور میشه کمکتون کنیم؟ انقدر حالم بد بود که دیگه نمیتونستم چیزی بخورم، نمیتونستم چیزی بشنوم، حتی حوصله حرف زدن نداشتم. فقط خوابیدم. خلاص ساعت‌های 4-5 بعد از ظهر بود که من بیدار شدم از خواب. تلفن همسرم زنگ خورد. اون آقا هم با اضطراب حرف میزد و هم با لهجه عربی. همسر من خیلی متوجه نشد که چی میگه و گوشی رو داد به من و من به محض اینکه صدای آقا رو شنیدم دیگه نتونستم، نمیدونم چطور واقعا چی تو وجود من ترکید، شاید منفجر شد، نمیدونم واقعا چی بود. نتونستم حرف بزنم، گوشی رو قطع کردم و اون آقا فقط داشت پشت تلفن داد میزد بابا من میدونم اون خواهر منه، خواهر منو بیاری من ببینم. من فقط همین رو تونستم بشنوم و گوشی رو قطع کردم و مجدد آقا تماس گرفت. من رفتم حالا یه آبی به سر صورتم بزنم بیرون، یه هوایی بخورم که حداقل از این حالت خلاص شم. دیگه مادر همسرم باشون صحبت کرد، گفت آقا شما چی داری میگی؟ حالا مثلا شما هم یه دختری گم کردین، درست، دخترتون نشونه‌ای داره، درست، دختر ما هم نشونه داره، بیاین همو ببینیم صحبت کنیم. اینکه بیاین خواهر منو ببینم، از کجا معلوم که خواهر شما باشه؟ فقط وقتی داریم میان، این چیزی بود که مادر همسرم گفت، مادرتون رو با خودتون بیارین، مادر معمولا بچه رو بهتر میشناسه. تا اون موقع بدترین چیزی که توی عمرم شنیدم این مادرم شنید. با خودم عهد کرده بودم وقتی مادرم رو دیدم 30 سال غربتم بود بغلش گریه کنم، ولی نبود. مادرمه تو سن 35 سالگی درجه شهادت نائل شد.
فکر کنم از زمانی که خبر شنیده شده بود توی خانواده اونا که یه دختری پیدا شده که ممکنه سلیمه باشه، تا زمان رسیدن ما فکر میکنم کمتر از 1 ساعت طول کشید به خونه. شاید بهتون بگم 100-150 نفر اومدن خونه داداشم و هر کدوم هم می اومدن و من رو میدیدن با قاطعیت اعلام میکردن که من مطمئنم خودشه. اولین چیزی که عنوان کردم همین خالکوبیا بود که خواهرم هم داره و پسر عمم. هر سه تامون رو تو یه روز همزمان این خالکوبیا رو برامون زدن تو همون نقطه مشخص. بعد یکی دیگه از نشونه هایی که خیلی به قاطع تونستن در موردش نظر بدن، من زنداییم گفت یادمه که یکی از بازوهاش، فکر میکنم بازوی سمت چپش، یه حالت سوختگی داره. بدون اینکه به من بگن اومدن گفتن که میشه آستینتو بزنی بالا و من وقتی آستینمو زدم بالا اینا دیگه با جیغ و گریه که آره این نشونه رو هم داره. بازم یه حس عجیب تو وجود من بود اون موقع، ولی بازم این حسه نامطمئن بود دیگه. اینه یه دیوار بدون پی که چیده باشی هر آن ممکنه با یه تلنگری بریزه. نمیدونستی واقعا هست، نمیدونستی واقعا نیست. حسه تو وجودت بود ولی گفتی نکنه حسم داره بهم اشتباه میگه، نکنه از روی مثلا این که سالها دنبال خانواده گشتم حالا یه نفر پیدا شده و میتونم امیدوار باشم بهشون، این حس رو داره به من القا میکنه که اینا خانواده اگر نباشن چی. من حتی اولین بار وقتی عموم اومد، هنوز به قول معروف ثابت نشده بود و اینا، عموم اومد دیگه، عموم خیلی مطمئن اومد جلو توی جمع، دقیقاً دستشو دراز کرد به من دست بده و سر منو بوسید، ولی من دست ندادم. گفتم نه من تا مطمئن نشم. ولی واقعا اون موقع یه حس عجیب بود دیگه، نمیتونستم بگم مطمئنم آره مطمئنم نه، ولی حس خیلی عجیبی بود، نمیشد توصیفش کرد. اینجا محوطه میدان شهداست. اینجا همون جایی که خواهرمون سلیمه یه تماس تلفنی باش داشتیم و برای اولین بار که احوالشو پرسیدیم و گفتیم از جنگ چی یادته، از خانواده‌ات، از کس و کارت؟ گفت هیچی یادم نیست، فقط حس میکنم خوردم زمین تو تاریکی، تو گرد و خاک. بعد تو حین صحبت تو حالت لرزش بدنم میلرزید. بعد عیالا این صحبت هم تو خونه بود، داشتن با تلفنی صحبت میکرد. بعد عیالم گفت چته فاضل بدنت میلرزه؟ گفتم یه خبری از سلیمه اومد، یا خودشه یا سرنخیه. و کجاست؟ گفتم تو نادریه، تو میدان شهدا، اونجا منتظرمونه، میخوام برم ببینمش. قصه اون روز میشه گفت نحس، روز بمباران. ما خب توی دارخانه زندگی میکردیم. منطقه دارخانه خب به خاطر منطقه استراتژیکش اعلام کرده بود صدام که قراره بمباران بشه و خیلی از سکنه اون منطقه رو تخلیه کرده بودن و پدر من تاجر بودن. یه خونه توی اهواز داشتن. خانوادم عموها و اینا بهشون میگن که احتمال بمباران دارخوین هستش. عموها و دایی‌ها و اینا متقاعد میکنن پدرمو که بیا جایی که مثلا ما زندگی میکنیم بیا اونجا مدتی رو حالا کنار هم حتی شده با سختی میگذرونیم، ولی حداقل این احتمال خطر برات کاهش پیدا کنه. فامیل دست به کار میشن، ماشین میارن، وانتی میارن که اسبابا رو جمع کنن، حالا اسبابای ضروری تر رو و بچه‌ها رو جمع کنیم که بریم. حملات صدام شکل میگیره و دقیقاً راکت روی خونه ما اصابت میکنه و متاسفانه پدرم، مادرم، برادر بزرگترم و 2 از خواهرای بزرگترم توی همون جریان شهید میشن و بقیه هم مجروح. این پدرم شهید حبیب آلبوباله تو سن 45 سالگی شهید شده. 30 سال خودم الان. صالح آلبوباله برادر بزرگترم تو 17 سالگی شهید شدم. اینم خواهرم جمیله تو سن 12 سالگی شهید شد.
من خواهرم فضیله است، تو 7 سالگی درجه شهادت نال شد. اینم مادرمه تو سن 35 سالگی. تا شب کسی نمیفهمه که من نیستم. میگن خب مثلا حتما یا تو بیمارستان یا قاطی شهداست. بعد که شهدا رو خب مثلا تدفین میکنن متوجه میشن که خب این 5 تا مثلا شهیدن. دختره کجاست؟ سلیمه. داداشم میگفت آجرها رو دونه دونه برمی‌داشتیم، میگفتیم نکنه مثلا دقیقاً راکت خورده روی بچه پودرش کرده، ممکنه یه تیکه لباسی، انگشتی، دمپایی، چیزی بالاخره ازش پیدا کنیم. گفت پیدا نکردیم چیزی. دیوار حائل بین خونه و کوچه روی من میریزه و من نه توی خونم و نه توی کوچه. بعد از اینکه و شهدا و مجروحین رو تخلیه میکنن، خلاصه اونجا یه آرامش نسبی برقرار میشه. آمبولانس گذری داشته رد میشد و میبینن از زیر آوار انگار یه چیزی معلومه، یه چیز رنگی مشخصه و خاکارو که کنار میزنن، آجرها که کنار میزنن، یه بچه اون زیر بالاخره بیهوش افتاده که دیگه بغل میکنه و میذاره تو آمبولانس و میبره بیمارستان. و بعد از اینکه منو به بیمارستان منتقل کرده، باز منو به بیمارستان امیدیه منتقل کردن، از امیدیه هم به تهران. خانواده‌ام جستجو میکنن حالا این دختر گم شده رو و این باعث میشه سرنخا رو بگیرن و بالاخره به همون بیمارستانی میرسن که من توش بودم. عموم و برادرم بهشون میگم ما به اسم مثلا خیلیا که مثلا بچه‌های کوچیک هستن اسمی ازشون نداریم، فقط مثلا یه مشخصات معمولی ظاهری نوشته شده در موردشون. اگر میشناسید خودتون بیاید برید لابلای مجروحین ببینید پیدا میکنید. که عموم میره داخل و وقتی این مجروحین رو میبینه اصلا حالش دگرگون میشه و میگرده و منو پیدا نمیکنه. میاد بیرون و میگه نه پیداش نکردم و از اونجا برمیگردن شهر خودشون. همون موقع من تو اون بیمارستان نبودم واقعاش. 2-3 روز قبل از اینکه خانوادم یعنی عموم و برادرم و اینا بیان من سپرده شدم به یه خانواده‌ای. لعنت به این جنگ. بازم فقط میشه بگی جنگ، چون بزرگترین و بیشترین قربانی‌های جنگ بچه‌هان دیگه. حقیقتش این که من قبلا هم یه اختلافاتی با همسرم داشتم، ولی چون دخترم کوچیک بود و احتیاج مثلا به این بالاخره وقتی پدر و مادر که جدا بشن یه سری آسیب ها بچه میبینن، سعی میکردم که مثلا تا حد ممکن این آسیب ها به بچه من نخوره و تحمل کردم. من سال 92 خانواده‌مو پیدا کردم و با این حال خانواده من هیچ اطلاعی از این که مثلا من با همسرم یه سری اختلافات دارم نداشتم، تا اینکه دخترم دیگه 18 سالش بود، یعنی 9 سال تقریبا از پیدا کردن خانواده‌ام گذشت و واقعا هیچ ربطی نداشت که من خانواده‌مو پیدا کنم به خاطر خانواده‌ام از همسرم جدا شم. نه، من به خاطر اختلافاتی که داشتم از همسرم جدا شدم و دخترم هم پیش خودم نگه داشتم. دیگه موقعی هم که میخواستم جدا شم نمیتونستم توی تهران تنها به قول معروف زندگی کنم، به خاطر همین رفتم اهواز. یه مدتی حدود 4 سال اهواز زندگی کردم، ولی باز به خاطر دخترم چون میخواد تهران زندگی کنه و تو شرف ازدواج و عقد و اینا قرار گرفت، مجبور شدم که بیام تهران و باز دوباره دارم تهران زندگی میکنم. اینکه مامانم خانواده‌شو ول کرد از اهواز دوباره اومد، خب قطعا یه امیدی به من داشت که مبینا هست تهران، مبینا با همه، همیشه ما با هم بودیم، پشت هم بودیم دیگه. خیالش از همه چی راحته، از همه بابت. برای اینکه توی تهران بتونم زندگی کنم در هفته از شنبه تا پنجشنبه رو کار میکنن، یعنی پنجشنبه ساعت هلوش 7:30 8 شب میرسم خونه. هر روز برنامه روتینم همینه.
و یه جمعه رو استراحت دارم. زندگی توی تهران خب کلا سخت هست، مخصوصا دیگه برای خانم هایی که حالا تنها هستن و قرار تنها زندگی کنن. این دمپایی مردونه معمولا وقتی خانمایی که تنها زندگی میکنن به خاطر اینکه اطرافیان راجبشون به قول معروف فکرایی نکنن، یه دمپایی مردونه یا یه لباس مردونه، یه نمادی از اینکه یه مردی تو این خونه هست میذارن برای اینکه معمولا حرفا و مزاحمت‌ها کم بشه یا از بین بره. خانمی تنها زندگی میکنه 1000 تا علامت سوال بالای سر هر یه نفر میبینه که این چطوری، از کجا در میاره، چی کار میکنه، مگه میشه یه خانم تنها زندگی کنه، حتما یه روابطی پشت پرده هست. و اینا واقعا خانم‌هایی رو که تلاش میکنن برای اینکه خودشونو بالا بکشن و محتاج کسی نباشن و اذیت میکنه. ولی واقعا دوست دارم یه زن قوی باشم تا اینکه زن نباشم.